تو خیلی از کارها اونایی که زودتر وارد میشن بیشتر از بقیه موفق میشن. آره احتمالاً همینطوره. ترند جدید بلاکچین که تو این سیزن بیشترین سودو میده. چرا انقدر اهمیت داره؟ اصلا چرا باید در موردش بدونیم؟ خب چون بچه‌ها واقعا داریم وارد یه عصر جدیدی میشیم که قراره دنیا رو بگیره. این ارزی که امروز معرفی می‌کنیم به شدت مهمه. تقریبا میشه گفتش که تو این سایکل اصلا بازار افتاده دست هوش مصنوعی و باید گفت که به کسب درآمد اینترنتی عصر جدید خوش اومدین. واقعا به نظرم اگه در موردش ندونیم یه سود خیلی بزرگو از دست دادیم. حالا چرا؟ کافیه تا آخرین ویدیو همراه تیم کریپتو لافتو باشید تا دلیلش رو متوجه بشید. همین. پس بریم که هم از نظر تکنیکالی روی چارت و هم از نظر فاندامنتالی و زیر ساخت بررسیش کنیم. درود، خیلی خوش اومدید دوستان به کانال خودتون. توی این ویدیو میخوام که پروژه ویرچوالز پروتکل رو بهتون معرفی کنم. پروژه‌ای که فرصت میلیارد دلاری بعدی در هوش مصنوعیه و بهتون از فواید و خصوصیات این پروژه بسیار گسترده هوش مصنوعی بگم. همینطور که خیلیاتون مشتاق یه تکنولوژی و نوآوری نوین هستید، این خبر رو بهتون بگم که توی این ویدیو قرار هستش که یکی از پرپتانسیل ترین شرکت‌های فناوری این حوزه رو بهتون معرفی کنم. پس برو که بریم. بنیانگذار این مؤسسه جناب جانسن تنگ پروژه به اسم ویرچوال پروتکل رو اومده و بنیانگذاری کرده و الان هم مدیر عامل این پلتفرمه که خودش میگه که بهتره که از لغت پلتفرم برای این استفاده نشه و بجاش از واژه کشور استفاده میکنه. میگه یه کشوره. میگه من یک کشور احداث کردم. ویرچوال پروتکل یک کشور جدیده و از اونجایی که این یک سیستم بلاکچینی هست، برای همین قابلیت توکن سازی داره روش و میخوایم که توی این ویدیو به بررسی جنبه‌های سیستم اقتصادی این کشور، جالبه نه، قابلیت‌ها و امکان‌هایی که این پروژه داره مثل قابلیت‌های یادگیری خودکار و ویژگی‌هایی که میتونه که از جهت ارتباط صنعت بازی و دنیای واقعی تو امان از این پروژه استفاده بشه. این پروژه هم خیلی تونسته که بین سرمایه‌گذاران موفق باشه که توی ویدیوی بعدی راجع بهش بیشتر بهتون میگم. اما برسیم به این که ویرچوال پروتکلز دقیقاً چیه. ببین الان بحث ما راجع به یک پروژه‌ای که روی مرز جدید فناوری‌ها میچرخه. یک پلتفرم کاملا نوآورانه است که از دیدگاهی میتونه مثل یک کشور باشه با یه اکوسیستم کارآفرینی درون خودش. یعنی میتونه که خیلی کمک کنه به اینکه شما مثلا بیاید توش با کسب درآمد کنید، از اون بستر بلاکچینی چند باره استفاده کنید که حالا بریم جلوتر بیشتر متوجهش میشید. و این پروژه یه ارتباطی هم با صنعت بازی‌ها داره و به نوعی میخواد که یه جورایی هم حالا توی بستر وب و این بازی‌ها یه نوع هوش مصنوعی که قابلیت اجرایی بازی‌های بسیار سطح بالا رو داره با عملیات اینکه اینها تو امان ادغام پیدا کنن با زندگی واقعی آدم‌ها. و از اون طرف هم چون هوش مصنوعی میتونه خودش یاد بگیره، میاد و چیزهای مختلف رو کاوش میکنه، میاد و هی خودش یاد میگیره. پس یه همچین پروژه بزرگی رو باید مد نظرت باشه. پس یه پروژه خیلی انعطاف پذیر و متفاوتیه که هم آدم‌ها میتونن که توش هدایتش کنن، هم یه عامل یادگیرنده خودمختار توش هست. یعنی از اون جور پروژه‌های آخر زمانیه که اصلا میدونم خیلیاتون منتظرش بودید و این پروژه به خاطر همین یکی از اونهایی هستش که هم خیلی جذابه، هم اومده و با بزرگان این بستر کریپتوکارنسی همکاری داره میکنه. برای همین تونسته نظر سرمایه‌گذارها رو به شدت جلب کنه و یه رشد سعودی قوی داشته و خیلی پلن نوآورانه داره برای اینکه چجوری بیاد و افراد زیادی رو به سمت خودش این کمپانی، این مؤسسه بیاد و جذب کنه. یعنی خیلی اقدامات خلاقانه‌ای داره و از توانایی مختلف مثل ادغام کردن ارزهای دیجیتال برای تراکنش‌ها توش و چیزهای مختلف اومده و توش استفاده کرده. و از جهت بحث امنیتی هم این پروژه با یکی از بزرگترین پروژه‌ها و پلتفرم‌ها داره همکاری می‌کنه به اسم کراکن پرو که یک فناوری خیلی پیشرفته و ابتکارات امنیتی داره که توی یونی سواپ وی4 هم ازش استفاده شده. و از اون نوع از پروژه هایی که میگم صنعت بازی رو اومده ادغام کرده، به نوعی یه جوریه که خود آدم ها میتونن که نقش مؤثری داشته باشن در اتفاقات و اون جریانی که توی این میفته. یعنی یه پلتفرم خیلی بازیه. از این دنیاهای مجازی قابلیت باز هست، مثل این بازی هایی که جدیدن اومدن و توی سندباکس ایجاد شدن و اینها.
برای همینه که بهش میگن یک کشور. به نوعی جامعه جدیدیه بر پایه هوش مصنوعی. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. و خب یه پروژه خیلی منعطف‌تری داره از مثلا سندباکس. یعنی کاملا این تیم تمرکزش هستش که این پروژه اوپن وردش بیاد و توی بهترین حالت خودش باشه. برای همین اومده و با خیلی از مؤسسات توی زمینه AI همکاری میکنه، دست همکاری رو باز گذاشته چون یک پروژه غیر متمرکز طور هست و تو شما میتونید که خیلی از هوش مصنوعی استفاده بکنید برای اینکه بره و برای یک کاری شروع کنه به انجام دادن و باهاش ارتباط برقرار کنید، برای اینکه خودش شروع کنه به یاد گرفتن توی اون محیط، این سیستم‌های هوش مصنوعی که داره. یعنی میتونه مثلا خیلی مفید باشه برای اینکه شما اگه که یک بستر جالب داشته باشی از جهت کاربری که اون ضعف‌های سندباکس رو نداشته باشه و از اون طرف هم مثلا این توانایی‌های تولید و اینها رو داشته باشه، خب چقدر خود این مدیر عامل میاد میگه که میتونه پتانسیل داشته باشه که شما مثلا توش بخواید که موزیک بسازید، چیزهای مختلف خلق کنید. به عنوان مثال البته از جهت مالی هم اومده و با خیلی از سیستم‌های دیگه همکاری میکنه توی بحث ارزهای دیجیتال مثل آربیتیوم که روی بستر اتریوم اومده و این پلتفرمش رو سوار کرده که برای کارهای تریدینگ و وامگیری و استیک کردن ازش استفاده بشه. و مثلا شما فرض کنید که اون امکاناتی که این اوپن وردی داره رو مثلا بازی ماینکرافت رو در نظر بگیرید، شما اون چیزایی که توش میسازی رو میتونی که تبدیلش کنی به توکن و بیایی که مبادلهش کنی. خب این هم یکی از چیزهای بسیار پرطرفدار و نشون میده که میتونه که این خیلی توش تراکنش بالایی، حجم مالی بالایی اتفاق بیفته. و این پروژه حتی تو این زمینه این که بخواد که اون گردش مالی خودش رو مدیریت کنه و افزایش بده با سولانا داره همکاری میکنه. و به نوعی برای اون دید نهایی که بخوام بهتون بدم، فرض کنید که این پلتفرم مثل اینستاگرام اوپن ورد میمونه. یک پتانسیلی که این مجموعه داره و مدیر عاملش راجبش بحث میکنه این هستش که چجوری میشه که ما بیایم و بدون اینکه حالا شما یا از جهت فنی اونقدر درگیر قضیه بشید توی این بستر بتونید که از یک قابلیت سیستم عاملی خیلی راحت و اوکی برخوردار باشید که توش بتونید برای خودتون اون محیطی که میخواید رو بسازید، اون حالا محصولی که میخواید ارائه بدید، اون ارتباطی که میخواید با دیگران داشته باشید، اون یه ترکیبی بین سندباکس و ماینکرافت در یه سطح خیلی عمیق‌تری از استفاده از هوش مصنوعی، استفاده از ابزارهای ارز دیجیتال. خب اون از جهت بحث فاندامنتال قضیه. میپردازیم به بحث تحلیل تکنیکال. اینجا میبینیم که نمودار ویرچوال به چه صورت هست و این افزایش 26000% رو اینجا البته بیشتر 30000% رو اینجا شاهدش هستیم و این 30000% نشون دهنده این اقبالی هستش که به سمت این پروژه شده و تایید میکنه اینکه این پروژه میتونه که یکی از آینده‌داران این بحث ها باشه و برای همین از جهت ترید کردن برای ما میتونه که خیلی مفید باشه، چه در کوتاه مدت و چه در بلند مدت. خب اینجا که قیمت میبینیم هنوز توی این نواحی توی خیلی از صرافی ها مثل بایننس لیست نشده و افرادی که خودشون خیلی مطلع تر هستند و افراد داخلی این بازار هستن اصطلاحاً بهشون میگیم افراد داخلی اینجاها اومدن و این رو خریداری کردن. توی گام بعدی که تا این حوالی میشه بعد از زدن این سقف و لیست شدنش اتفاقی که میفته این هستش که برای کسایی که یک کوچولو معامله گرن و توی صنعت هستن و بحث ترید رو انجام میدن اینجاها جایی بوده که میتونستن که وارد بشن و دیگه تقریبا میشه گفتش که از این حوالی جایی هستش که رسانه ها اومدن و بیشتر به این ارز پرداختند و اینجاست که افراد وارد میشند و این گام سوم رو شکل میدن که حالا این گام البته تقریبا میتونه به اندازه این گام یا همین این گام ها باشه، یعنی اینکه این اتفاق میتونه که به این شکل اینجا بیفته و گام سوم حالا با یه زیگزاگ توری تا اینجا مثلا بخواد که پیش بره. حالا من این خطا رو پاک کنم بریم تو تایم هفتگی هم ببینیم. خب اینجا تو تایم هفتگی میبینیم که قیمت اومده و اینجا یه حرکاتی داشته که حالا این حرکات رو اگر که بخوایم ببینیم به چه صورت بوده تو تایم روزانه میبینیم که این شکلیه که حالا اینها میتونن که اون به قولی تغییرات توی لیست شدن هایی باشن که به واسطه اینکه ما داریم توی کارگزاری‌های ارز دیجیتال این رو نگاه می‌کنیم و خیلی از لیکویدی پرووایدرها میان و اون
چارت اون صرافی رو تنظیم میکنن، این نویز هایی که میبینید اینجوریه صرفا یه حالت فیکیه. مثلا توی صرافی دیگه برید شاید اینا این شکلی نباشن، ولی همونطور که گفتم به خاطر اون ورود اون یکی مؤسسات هست. ولی اینجا الان میبینیم که قیمت اومده و این های قبلی خودش رو توی این کندل بهش رسیده و توی یک کندل دیگه قیمت با شتاب به سمت بالا رفته، چون نقدینگی ها رو اینجا جمع کرده بود و این باعث میشه که قیمت توی کندل بعدی هم با این شتاب به سمت بالا بره و میاد و این ناحیه رو بریک اوت میکنه و اینجا یه نقدینگی خیلی خوبی هست که قیمت اگر بهش واکنش بده برمیگرده. ولی همونطور که میبینید اون موقع قیمت 17 سنت بوده، الان قیمت $4. برای فعلا به این نواحی هم نمیرسه توی تایم روزانه، یعنی اگه برسه توی مثلا سال دیگه شاید توی سیکل بعدی. توی بحث روزانه ما میبینیم که توی این موجی که الان هستیم ما چه سناریویی رو میخوایم که برای خودمون تنظیم کنیم. با توجه به اینکه این موج اومده و این گذشته قبلی خودش رو همونطور که توضیح دادم اینجوری عبور کرده و قبل از اون هم ناحیه نیستش، این ناحیه کامپرس برای ما تبدیل میشه به یک ناحیه پولبکی یا حمایتی خیلی مهمی که قیمت اگر یه روزی بخواد به این برسه حتما واکنش میده و مثلا تا این نواحی بالا میاد، حتی توی رول نزولی. و از اونجایی که این موج سودی اومده و از این ناحیه شکل گرفته، یعنی یه موج سودی دیگه‌ای تو دل این ناحیه پولبکی قبلی خودش، این ناحیه در اثر این ناحیه به وجود اومده و اتفاقی که میفته این هستش که این نواحی هم میان و به شکل پولبکی عمل میکنن و مثل همین این ناحیه قدرتمند به حساب میاد و اگه قیمت بهش برسه حتما واکنش میده. ولی یه ناحیه‌ای مثل اینجا که میشه 50% یا اینجاها اون قدرت رو دیگه نداره دوستان. این از این نکته. اینجا ما توی یک حرکت سعودی هستیم. حرکت سعودی هم یعنی اینکه بازار فعلا روال سعودی داره و این روال حالا حفظ میشه. اگه یک اصلاحی اتفاق بیفته ما نمیگیم که الان توی حرکت نزولی هستیم، بلکه توی حرکت اصلاحی قرار میگیریم. این نکته اول. پس برای همین در همین شرایط مارکتی ما باید چیکار کنیم؟ ما باید ببینیم که قیمت تحت چه شرایطی اون اصلاحات خودش رو انجام میده، کدوم نواحی هستن که مهم هستن و ما چجوری میتونیم که واردش بشیم، که اینها رو ما از همین این حرکت میتونیم تشخیص بدیم. چون حالا از جهت تکنیکالی دیگه با چارت ها آشنا هستیم و بازار رو میشناسیم و سطح تکنیکالمون بسیار قوی هست. اگر اینطور نیست و توجه کنید که چه سناریوهایی رو برای خودمون بیایم بچینیم. پس خواستم بهتون بگم دوستان که ببینید از اون تصوراتی که الان یهو دیگه بازار میریزه اگر که دارید یک مقدار فاصله بگیرید. تحلیل تکنیکال چیزی هستش که بسیار معتبره و من اینجا هستم با سابقه 7 سال در این زمینه و دارم راهنماییتون میکنم که یک مقداری تحلیل تکنیکال هم با ما همراه شید و یاد بگیرید. خلاصه اینجا الان ما توی این حرکتی که هستیم قیمت از این نواحی یک حرکت بریک اوت یا اصطلاحاً یک حرکت بریک اوت یا اصطلاحاً انجام داده. برای همین مثلا اینجا یه ناحیه خیلی مهمی حساب میشه که اگه قیمت بهش برسه واکنش بده. اینجا همینطور. حالا این ناحیه میتونه که اعتبارش کمتر باشه ولی این نقدینگی هایی که اینجا هست میتونن که واکنش خوبی بدن و قیمت باز با توجه به اینکه الان اونجوری اصلاحی نداشته حتی در برخورد اول این ناحیه بسیار میتونه که قدرتمند باشه. ما اینجا میبینیم که توی این حرکت قبلی که الان توی یک فاز اصلاحی هستیم تقریبا چه استراتژی میتونیم داشته باشیم. خب توی این تیکر رو اگه ما یک حرکت جدید بگیریم لحاظ کنیم، چون بازار اصطلاحاً میگیم که به صورت فرکتال هست، این ناحیه یه ناحیه پولبکی خیلی مهم میشه که ما انتظار داریم که در حرکت سعودی این ناحیه حذف نشه، یعنی قیمت اگه به این ناحیه هم رسید از اینجا برگرده به سمت بالا و این زیر این رو نخواد برسه، مگر اینکه مثلا قشنگ 5 روز طول بکشه توی این نواحی هی بخواد بالا پایین بره، اینجا درجوب بزنه بیشتر، مثلا یه 7-8 روز 9 روز بعد بخواد برسه به اینجا، حالا یه پوینت بیاد زیر این ولی این ناحیه اینجا رو نگه داره همچنان. ولی خب اگر اومد و قیمت بعد از اون تایم ها به این ناحیه رسید، خب این میتونه که سیگنال باشه که ما بخوایم که یک تغییر روندی رو داشته باشیم که این بهتون گفتم که بدونید که خودتون زیر نظر داشته باشیدش که اگر اتفاق خاصی افتاد. ولی الان با توجه به شرایط حال حاضر بازار جدی از اون بحث که حالا برای روز مبادا بهتون گفتم، این ناحیه اینجا میتونه که خیلی مناسب باشه برای خرید. همونطور که میبینیم اینجا قیمت اومده و یه نفوذی رو کرده به سمت این ناحیه و این ناحیه رو حذف کرده که خب ناحیه آنچنان قوی نیستش، اینجا میتونه و برسه به سمت این
نواحی اینجا، چون اینجا هم ناحیه قوی نیست، بیاد نقدینگی‌های این زیر رو جمع کنه، بخوره به این خط روند و بره به سمت بالاتر. پس این ناحیه میتونه یه ناحیه خوب باشه برای اینکه ما بخوایم که توش خرید انجام بدیم. بعد از اون این ناحیه هست که میتونه باز خوب باشه برای خریدن و این نمودارهای حجم هم دارن به ما میگن که یه مقداری حجم ببینید از اینجاها دیگه یه مقداری کم شده توی قله، ولی خب میتونه که این حرکت اصلاحی تا اینجا نشون بده که قیمت باز تمایل داره به سمت بالاتر رفتن. حالا شاید یه اصلاحی انجام هم بده، ولی اینجوری بازار فعلا جهتش سودیه و این رو ما به صورت عمیق‌تر و اصلی‌تر چجوری باید در نظرش بگیریم؟ به این صورت که یه بازار به این شکل قدرتمند سودی رو ما زمانی میتونیم بگیم که یک مقداری نزولی هستش و سودی نیست که بیاد و این ناحیه رو حذف کنه، این ناحیه رو حذف کنه، توی اینجا نفوذ کنه، بعد اینجا درجا بزنه، بعد بیاد پایین‌تر و به این نواحی برسه. این اولین نشونش میتونه باشه که خیلی این احتمال کم هست. برای همین نواحی که اینجا بهتون اینجا مشخص کردم نواحی خوبی هستن برای خریدن و این ارز هم میتونه یک پتانسیل رشد بسیار خوب بلند مدتی رو داشته باشه. یعنی برای سرمایه‌گذاری‌های بلند مدت میتونه خیلی مناسب باشه، ضمن اینکه احتمال اینکه برای 6 ماه آینده بخواد که سودی باشه هست. فقط باید که خودتون بیاید و طبق این توضیحاتی که دادم چک بکنید نمودار قیمت رو، حرکاتش رو و بیاید و توی کوتاه مدت و توی بلند مدت بررسیش کنید، ازش سود بگیرید، چون خیلی درصد سود خوبی رو میتونه بده. یعنی سرعت رشدش خیلی بالاست، مثلا همینجا 1700%. از اون رمزارزهای آینده داره، برای سرمایه‌گذاری بلند مدت میتونه فوق‌العاده باشه و بهتر از اون برای تریدهای بلند مدت. یعنی بیارید اینو توی واچ لیستتون و در طول مدت ازش هی نوسانات بگیرید و چکش کنید، ببینید که از امروز به بعد چه رفتاری رو از خودش نشون میده. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون بگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترین باشیم. دمت گرم باشه همراه ما بودی، کار درسته